بعد میگه ولیس هذا لكل علم، و این برای هر علمی نیست، بل للعلم الموروث عن الرسول صلی الله علیه و سلم و هو العلم النافع. میگه برای هر علمی نیست، بلکه برای علمی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به ارث رسیده و اون علم نافع هست. ما دو نمونه عالم شدن داریم. عالم شدنی که نیاز به مدرسه هست، کلاس درس هست، معلم هست، سر کلاس باید بنشینی، صندلی هست، قلم هست، دفتر هست، گوش دادن هست، نگاه کردن هست، نوشتن هست، مذاکره کردن هست، حفظ کردن هست تا تو عالم بشی. اگه نیتت هم خیر باشه عالم میشی. این یک نوع علم. اما علم دوم علم لدنی بهش میگن. نیاز به قلم و دفتر نیست، سر کلاس هم نمیخواد برید. علم لدنی. علم لدنی دو تا آیه دربارش آمده. یکی چند شب پیش گذشت، میخواستم ترجمهش کنم نشد، و دیگری چند شب بعد میاد. ولی من برای شما میخونم. خاطرتون هست آیه 282 سوره بقره، آیه دین، طولانی ترین آیه در قرآن، یک صفحه است. آیه دین بهش میگن. آخرین آیات این آیه است. آیه 282 سوره بقره. واتقوا الله. دنبالش چیه؟ واتقوا الله شرط و مشروطه. دنبالش کی میگه؟ واتقوا الله. شما دوست دارید عالم بشید؟ یک علم باید برید سر کلاس درس، استاد بیاد سر کلاس درس، 1 ساعت بشینید، صندلی، میز، قلم، دفتر، کتاب باز کنید جلوت. اون یک علم طبیعیه. هر کسی به اندازه استعدادش و دقتش و ادبش و نظمش و حضورش در کلاس و مناقشه درس با استاد یاد میگیره. اینم دوباره به اندازه درصد هست. واتقوا الله. کسی نگفت دنبالش. و یعلمکم الله. درسته مجید؟ آیه قرآن پس این. واتقوا الله. تقوای خدا داشته باشید، از خدا بترسید. نتیجهش چی میشه؟ و یعلمکم الله. الله میشه معلمتون. خودش شخصا میاد معلمت میشه. از این دیگه صریح‌تر خدا صحبت نکرده. واتقوا الله. بعد میگه و یعلمکم الله. جمعه، و خطابش جمعه. میگه با هم از خدا بترسید. خدا همه تون رو عالم میکنه. خیلی مختصر، شرط و مشروط. اولی تحقق پیدا کرد توسط شما، دومیش که خلف وعده نمیشه. نیاز به قلم دفترم نیست. 10 سال مدرسه دینی رفتنم نیاز نداره. واتقوا الله و یعلمکم الله. از این دیگه امیدوار کننده تر که خدا شخصا خودش میگه من معلم شما میشم. واتقوا الله و یعلمکم الله. هممون با هم تصمیم میگیریم که الله کاری بکنیم که الله معلم ما بشه، بیاد اصلا کلاس درس برای ما بذاره. احساس بکنی که اصلا شناختت، فهمت، درکت، شعورت روز به روز نسبت به خودت، به شخص خودت و هدف از خلقتت و به کل طبیعیت پیرامونت و به کل این کلامی که نازل شده و احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم و فلسفه وجودت، روز به روز اطلاعاتت بیشتر بشه، شعورت بالاتر بره. واتقوا الله و یعلمکم الله. بعدش دوباره چه گفته؟ ختم آیه والله بكل شیء علیم. خداوند هر چیزی را میداند. یه چیزایی یادت میده که فقط خودش میدونه.
و علم آدم الاسماء كلها والله بكل شیء علیم. خدا به هر چیزی عالم هست، همه چیز خدا بلده. یه رمز و رموزات یادت میده که فقط خدا خودش میداند و تو این رمز و رموزات یه قدرت های برای تولید میکنه، ایجاد میکنه، به وجود میاره که سبحان الله. حضرت عمر رضی الله عنه روی منبر رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه خطبه میخوند، لشکرش تو ایران میجنگیدن، یک دفعه فریاد زد یا ساریت الجبل. تقوا چنین علمی رو تولید میکنه که اون علم قدرت رو تولید میکنه. سربازان امیرالمومنین عمر بن الخطاب وقتی میخواستن از دجله و فرات رد بشن در حال تلاطم بود، با اسباشون از دجله و فرات رد شدن. اون طرف هم مدائن پایتخت یزدگرد سوم بود که همه منتظرشون بودن که قتل عامشون بکنن. نه دریا مقاومت میکرد، نه اقیانوس جلوشون میایستاد، نه صحرا، نه طوفان، نه باد. جامعه ما مریضه، خود ما همه مریضیم. دو نفر رو نام میبرم، شنیدید اسمشون. یه نفر رو که خیلی میشناسید، محمد ابن ادریس شافعی رو که میشناسید، دنیای علم بود. ابن تیمیه رحمت الله علیهم اجمعین که میشناسید، هم جهاد هم علم، با قلم و با شمشیر، امر به معروف نهی از منکر، نوشتهاش و شمشیرش. بعضی موقع معلوماتش فراموش میکرد. وقتی معلوماتش فراموش میکرد سر کتاب باز نمیکرد نگاه بکنه یادش بیاد. خودمون تا فراموش کردیم سر کتاب باز میکنیم، نوت برداری میکنیم، یادمون آمد تو جیبمون میذاریم. ولی وقتی معلوماتش فراموش میکرد میرفت یک گوشه مینشست شروع میکرد استغفر الله العظیم، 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 استغفر الله. بعضی موقع به 1000 بار میرسید، یادش نمی آمد، بسته بود. بار 1000م یک دفعه ذهنش باز میشد، خدا به دلش القا میکرد، حافظش رو بر میگردون. میدونی چی دارم میگم؟ امام شافعی یک روز دید که حافظش کم شده، معلوماتش فراموش میکنه، سرمایش داره از دستش میره. یک استادی داشت به اسم وکیع، رفت پیشش گفت جناب شیخ، جناب استاد کمکم کن، سرمایم داره برباد میره، علمم دارم فراموش میکنم، معلوماتم. سرشو تکون داد. امام شافعی کسی نبوده که روز برش بگذره تو 100 تا کتاب نگاه نکنه. امام ابن تیمیه 100 تا کتاب تفسیر میکن، اگر میخواست یک آیه رو تفسیر بکنه 100 تا کتاب تفسیر میخون، اما بازم دستش بلند میکرد و این دعا را میکرد، میگو یا معلم ابراهیم علمنی. بعد از اینکه 100 تا تفسیر مطالعه میکرد برای تفسیر یک آیه، بازم میگفت یا معلم ابراهیم علمنی. ای معلم ابراهیم، منظورش ابراهیم خلیله، از اون علم یادم بده. و یا معلم محمد صلی الله علیه و سلم علمنی، یادم بده. به خدا گفتی یادت بده؟ حالا که مشخص شد که علمی غیر از علم کتاب و دفتر و قلم و استاد و دانشگاه هست، جوان 6 ماه میره دانشگاه آزاد، فکر میکنه پروفسور و روشنفکر و متفکر اگه در دنیا هست خودشه. معذرت میخوام. و روز به روزم از خدا فاصله میگیره، از خوبی ها فاصله میگیره، تعهداتش کم میشه.
و خودش رو روشنفکر و متفکر حساب میکنه و دیگرها همه چه متخلف و رجعی و عقب افتاده. یا معلم ابراهیم علمنی، چقدر ادب داشتن. و یا معلم محمد صلی الله علیه و سلم علمنی، همونطوری که یاد این بندگان خاص دادی یاد منم بده، دلمو منشرح بکن، ذهنمو باز بکن. توی پدر برای بچه دعا کردی، فقط تو فکری که زن خوب براش بگیری، بس زن خوشگل، خانه براش درست بکنی، فلان بکنی، فکر میکنی دامادش کرده تمام شده رفت. یک بچه عالم تربیت بکنی که دنیایی رو خدمات بده، میدونی چیه؟ فراموش کردیم اون. شکایت کرد پیش استادش وکیع امام شافعی محمد ابن ادریس. محمد ابن ادریس شاگرد استاد امام احمد ابن حنبل بوده. بعد در امام شافعی از این 4 تا امام بزرگوار اهل سنت شاعر و دیوان شعر داره و کلامش در لغت عرب حجته. میگه که شکوت الی وکیع سوء حفظی، رفتم پیش استادم وکیع شکایت کردم که حافظه‌ام ضعیف شده. سوء حفظی. حالا چه راهنمایی کرد استاد؟ میگه فارشدنی الی ترک المعاصی. اصلا ربطی به هم نداره، در ظاهر قضیه ربطی به هم نداره. میگه رفتم گفتم حافظه‌ام ضعیف شده، به من گفت که گناه کم کن. به امام شافعی داره میگه، بهش گفت، به من گفت که گناه کم کن، گناهت کمتر کن. نگفت بهش بیشتر مطالعه بکن، بیشتر دقت بکن، بیشتر نوت برداری بکن، درس تکرار بکن تا تو ذهنت بمونه. شکوتو، شکایت کردم، الی وکیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی. اون معلمینشون چقدر با خدا بودن. حالا معلمین ما امروز سر کلاسا تشویق میکنن که بچه ها با تقوا بشن. باور میکنه اوائل انقلاب که ما بچه بودیم یا 2-3 سال قبل از انقلاب، وقتی عروسی میشد تو محله، معلم ریاضی تو خونش نشسته، ما شب جرئت نداشتیم بریم سر عروسی که شاید معلم بیاد دور بر عروسی به چرخ ما رو ببینه. امروز اسم معلم گذاشتن ساز، چون قدش بلنده. حرمت رو نگاه کن چی شده. معلم هم معلم نیست، یا نمره کیلویی میده که تجدید بشه، که پایش ضعیف بشه، یا از اون طرف تجدیدش میکنه که کلاس تربیتی بزنه، یا اگر بچه جواب نداد میگه مردشون رو ریخت تا ببرم، غسالت بزنه. شنیدید یا نشنید از معلم؟ اون معلمینی که دنیا رو تربیت کردن و مسیر تاریخ بشریت رو عوض کردن، اگر شاگردشون جواب نمیداد یا درس رو حفظ نمی‌کرد یا یاد نمی‌گرفت، گریه می‌کردن، به نماز می‌ایستادن. خدایا کمکم کن، این قفل شده، یا مشکل منم یا مشکل اینه، کمکم کن، امروز درس نگرفته. فارشدنی الی ترک المعاصی، دنبالش خیلی زیباست. و اخبرنی بان العلم نور و نور الله لا یهدی لعاصی. من راهنمایی کرد که گناهمو کم کنم و به من خبر داد که علم خداوندی نور هست و نور خدا شامل انسان عاصی و گناهکار نمی‌شود. اون دنبال تاریکیه، چطوری خدا نور تو دلش بندازه؟ علم خدایی نور، یک پارچه نوره که خدا پرت میکنه تو دلش و اون داره نور رو خاموش میکنه. معصیت و گناه تاریکی میآفرینه. اولین تاریکی در دله، بعد منعکس میشه به صورت، بعد تاریکی در رزق. آثار گناه تو چند چیز نمایان میشه. یکی دل رو تاریک میکنه، کلا بر ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون.
پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند هر گناه یک نقطه سیاه تو دلش میذارن، اگه توبه کرد پاک میشه، اگه نکرد 2 تا نقطه 3 تا نقطه تا اینکه کل دلش در بر میگیره، دیگه میشه کلا بران حالا قلوبهم ما کانوا یکسبون. و این تاریکی منعکس میشه به چهرهش و این تاریکی میاد تو رزق و روزیش. گناه رزق و روزی رو از بین میبره. ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. امروز نه اینکه درآمد کم شده، درآمد چند برابر شده، خیر و برکت کم شده، مال گناهه. حتی خیر و برکت تو علم علما هم کم شده. باور بکنید یک شیخ زیایی بیشتر تو بندر اصلا تو جنوب نبود، قبل از اون جای خودش بماند، ولی دنیای منطقه رو متحول کرد. خاتمش هم به خیر خاتمه شد، شهید شد. تو کوههای چاه مسلم جسدش پیدا شد، ولی بذر علم و خالصانه کاشت. و نور الله لا یهدی لعاصی. پس بر بگردیم واتقوا الله. حاضری جواب بدید؟ واتقوا الله بگید دیگه. و یعلمکم الله. این تصمیم باید جمعی گرفته بشه. خدا میگه از من بترسید، از خدا بترسید، خدا همین شما را عالم میکنه. خود درباره همین موضوع من فقط آیه بعدیش هم میخونم، 2 تا آیه دیگه هست، اما موضوع بعدیش یا عنوان بعدی حساب شماره 4 از اسباب انشراح صدر برای فردا شب انشاءالله، آیه 60 سوره کهف، جریان خضر با موسی است. خضر شنیدید اسمش؟ نبی نبوده. موسی کی بود علیه السلام؟ پیغمبر اولوالعزم بود. پیامبران اولوالعزم چند تان؟ این خود دیگه باید بدونید چند تان. یه نفر میگه 5 تا، ولی همه جرئت ندارن بگن. چرا نمیتونیم بگیم؟ به خاطر که نداریم. 5 تا چرا نداریم؟ به خاطر که ما کوتاهی کردیم، کلاس نگذاشتیم یا بازار شما را نگذاشته. بازار ساعت 10-11 شب تعطیل میشه، دیگه رمقی نمونده برای کلاس. تو همین سوروی ما یه پدری بچه‌شو از مدرسه 1 سال بیرون آورد، مدرسه دولتی ها، همه گفتن اشتباه کرده. بچه‌ش کلاس حفظ می آمد، نمیتونست تمام بکنه، از مدرسه درش آورد، گفت 1 سال حفظ تمام بکن، بعد برو سال بعد انشالله اشکال نداره بگیم میسان مردود 1 سال ترک تحصیل. تو هم 1 سال بچه‌ش حافظ کل قرآن شد. سهام الدین کمالی اولین کودکی که تو سورو حافظ شد، پسر شهاب الدین کمالی. علم شاگرد ممتازه. از درس عقب نیفتاد. 1 سال بچه‌شو در آورد، گفت تو اول حفظ تمام کن بعد برو مدرسه دولتی. شاید به نظر میرسید خیلی کار احمقانه‌ای کرده، ولی الان میدونیم که چه کار بزرگی کرده. بچه دوم راهنمای، اول راهنمای حافظ کل قرآن شد. الان فکر میکنم اول دبیرستانه. نمیدونم دبیرستان شاهد داره میخونه، دبیرستان فخرآفرینان داره میخونه، اونجا داره میخونه. آیه 60 و علمناه من لدنا علما و علمناه من لدنا علما. اینو که دیگه همیشه میخونید، و علمناه من لدنا علما. ما از لدن یعنی نزد، لدن یعنی نزد، ما از نزد خودمون، پیش خودمون بهش علم دادیم. منظور کیه؟ خضره. منظور خضره. سبحان الله.
از اون طرف خداوند چه تواضعی به موسی داده. پیغمبران اولوالعزم 5 تا: حضرت ابراهیم علیه السلام، حضرت نوح علیه السلام، حضرت موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام، حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. این 5 تا میگم پیامبران اولوالعزم، یعنی کسانی که از بیشتر پیامبران بیشتر ابتلا شدن، مورد آزمایش و سختی ها تحمل کردن و عزم راسخی داشتن. و اشرف اولوالعزم آخریشه، ختم مرتبته، همون که تو جزء امتشید، خاتم النبیین، اشرف الرسل و اشرف اولوالعزم. حالا این پیغمبر اولوالعزم که موسی باشه، کلیم الله باشه، چه تواضعی داره برای اینکه عالم بشه. یکی از اسبابی که انسان عالم میکنه تواضع در مقابل علما. میگن یا باید عالم باشید یا با عالم دوست باشید یا عالم را دوست بدارید تا علم بیاد تو خونت. اگر عالم نیستی باید دوست عالم باشید، یعنی عالم دوستت باشه، یه رفیق عالم داشته باشید. اگر اینم پیدا نمیشه تو منطقه شما، باید علما رو دوست بداری هر کجا که باشن. شیخ ابوالحسن ندوی تو هند مثلا، شیخ محمد خود نمیدونم فلان جا، شیخ یوسف قرداوی، شیخ نمیدونم فلان، شیخ فلان، هر کجای دنیا که باشه باید دوستشون بدارید. و اینو بدونید که اگر پدر و مادری واقعا علما رو دوست بدارن، به خاطر خدا که علم خدایی دارن و تمنا بکنن که خدایا همینطوری که فلانی رو عالم کردی پسر منم عالم بکن، تلاش بکنن و حمایت از علما بکنن، باور بکنی از نیست علم رو به خانه خودش میکشن. آخرین آیه رو میخونم، تواضع حضرت موسی که درجهش اصلا قابل مقایسه با خضر نیست، ولی تواضعش رو میخونم، خدا نقل کرده. آیه چنده؟ 66 تو سوره کهف. تواضع حضرت موسی کلیم الله در مقابل این معلمی که خدا از نزد خودش عالمش کرده. قال له موسی دنبال خضر افتاد. این کلیم الله اولوالعزم، اون نبی نیست، دنبالش افتاد، التماسش میکنه، خواهش ازش میکنه، ببخشید میتونی بیستی؟ خواهش میکنم میتونی چند دقیقه بیستی وقتت به من بدی؟ حالا خواستش چیه؟ قال له موسی به خضر گفت هل اتبعک، اجازه میدی من پیرو تو بشم، دنبالت بیام، همراهت بیام؟ هل اتبعک، اجازه میفرمایید؟ چقدر ادب داره. هل اتبعک، سوال میکنه، اگه اجازه بده بره دنبالش. هدفش چیه؟ علا ان تعلمنی مما علمت رشدا، از اون چیزی که خدا، از اون رشادت و رشد و کمالی که خدا بر تو القا کرده، بر تو تفضل کرده، شامل حالت کرده، یه چیزی یادم بدید. تعلمنی، به من یاد بدید، آموزش بدید. از این تواضع بالاتر دیدید؟ تو حضرت علی رضی الله عنه هم چه تواضعی بود، تو عبدالله ابن عباس هم چه تواضعی بود. حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند من علمنی حرفا سیرنی عبدا، کسی که یک حرف یاد من بده من خدمتگزارش میشم. و مشهور است که عبدالله ابن عباس میرفت در خانه امیرالمومنین حضرت عمر رضی الله عنه مینشست، در بسته بود، مینشست، به خودش اجازه نمیده در بزنه، میخواست سوال شرعی ازش بکنه، میدونست که علم داره حضرت عمر رضی الله عنه. میرفت در خانه مینشست، همین مینشست، بعضی موقع 1 ساعت، بعضی موقع 2 ساعت، بعضی موقع آهسته در میزد، 3 بار در میزد. سنته که 3 بار آهسته در بزنید، اگه باز نمیشد راهش میگرفت میرفت دوباره برمیگشت. بعضی موقع امیرالمومنین رو در میآمد که عبدالله ابن عباس نشسته همینجور، بیرون میآمد یه سوال ازش میکرد، چرا در نزدی؟ نه شاید وقت استراحتته.
امروز نجاست در خونه علما میکشن، شب مشروب میخورن، شیشه هاشو میذارن در خونه علما. تفاوت تو نگاه چقدره. اینجاست که میگن موت العالم موت العالم. وقتی یک عالمی فوت میکنه یک عالمی میمیرد. پدرت میمیره، مادرت میمیره، احساس نمیکنی یتیم شدی، ولی وقتی یک عالم بزرگی تو منطقه میمیره باور بکنیم فکر میکنی ستون فقرات خورد شده، از هم پاشیده ریخته. واتقوا الله و یعلمکم الله. خیلی تواضع توشه، هرچی بگم کم گفتم. ادبم توشه، هم تواضع و هم ادب. فقط این تواضع یک بار دیگه میکنم. میدونم که شما قال له موسی هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا. از اون چیزی که خدا به یاد داده، از کمال، از رشد، یاد برام بدید. موفق باشید. خدا به خاطر حوصلتون شما پاداش بزرگ بده، دلتون رو بزرگ بکنه، منشرح بکنه، هدایت کامل، تقوای کامل، نور ایمان پرت بکنه تو دلتون، علمی که دل را منشرح بکنه و وسیع بکنه، از دنیا زمین آسمان وسیع‌تر بکنه و خدا توحید کامل نصیبتون بکنه و تواضع و ادب در مقابل علم و علما نصیب بکنه، نصیب هممون بکنه. این چند تایی است که تا اینجا گفتیم. فردا شب انشاءالله اگر حیاتی باقی ماند، اون 5 تای باقی مانده شب یکم بگیم ولی کامل بگیم، اشکال نداره، زمان هست. جزاکم الله خیر. موفق و مؤید و سربلند باشید. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. دست هم بگیرید، هم دیگر حلال بکنید.